همون سلام خوبی؟ سلام داداش بفرما. میشه 2 دقیقه پیشت بشینم؟ بفرما. آدم مشتی هستی. من با افرادی مثل شما خیلی حال میکنم. دلگنده اید. دوست داشتم بیام تو این هوای زردت واقعا کنارت بشینم و استفاده کنم. چون دیدم ازتون ها دلگنده اید، مشتید، با صفایید. اصلا آدمایی مثل شما واقعا از دلگندگیشون وگرنه خیلی وضعیتت بهتره. این پولدار بودی. خودت با مرام. بعد اینکه عرضم به خدمت خدایی حال میکنم با مرام و معرفتتون. چرا؟ غذا من میخوام بخوری من تاسخیل بدی؟ بابا بذار بخورم یزید. نه دهنت راه نداره. برای من تاسخیل بدی؟ بابا گشنمه ناموسم. به تو هم میگوشنته. بابا این همه تعریف کردم دهن سرویس داد. تو هم میگوشنته. برو بابا. بیادبی یه ذره تعریف کردم بذار غذا بخورم. برو بابا. من تا حالا میگفتم دلتون گنده است آدمایی مثل شما فلان کمک میکنید. دیگه رو بخوری. به تو هم میگوشنته. چه بیادبی دهن خوب باشه. مثلا شوخی میکردم با. برو بابا. دارم تو این نفری میگم دهن سرویس اینجا داره فیلم میگیره. من گفتم الان کمکم میکنید دهن سرویس.